70 سال رند اچ قید و بند من بابل تها خدایا اجازت داد تا آهی قوم بنی اسرائیل و تی ملکا برگردید. تهنا کموکی مردمی برترتند، بله آهنچو یهودانی که من دیگه جاهی زند گوازینتش ای دیگه قومانی ایر دستتند. 500 سال رند همه وحدانی که رومیانی حکومتت یوسف و مریم که داوود پادشاه نسلایتند شورش کد سیر کنند. بله پیش اچ اشی که پا یک کادگر را برسند مریم اچ روح القدس نیمگا امیدوار بود تگد. رندا خدای ملک پا یوسف ظاهر بود تو گشتی او یوسف مریم برگا چی پا ویتی لوگا پرواه مکن آ چوکی که مریم لاپا ایند اچ روح القدس آیند. پا همی خاطرا آهی خدای چوک زانگ بید. وحدی که این چوک پا دنیا آد که باید انتهای ناما عیسی بله عیسی مانا نجات دیو کند چیا که وتی قوما اچ گناه و تقصیران رکینید. ای همه دولت که اشیا نبی یا گوشتگد خدای جن شما را بشارت دند جنک که باکرهین چه لگه بی تو مردین چوکی کارید که نامی ایمانوئل لند بزان خدا گو ما. یوسف و مریم پمالیات داتن و مردمانی حساب کنگ و سرشماری خاطرا مجبوری آچی بیت الله همه شهرها شدند. وحدی که او دانتند مریم اولی مردین چوک پیداگ بود و نامش عیسی اشت. نو همین دولا که پیش آچی گوشک بود عیسی داوود پادشاه نسل آچی من بیت الله پیداگ بود. مهما که روگران لحظه مالدار و شپان کا شپان و تی رمگ سنبالتند. خدای ملک شهمی دولا اشانی دی ما ظاهر بود تو خدای قدرت و مزنی پیش داشتی شپان کن سگ بیم زورد. ملک آگوشت مترسید منا پشما واشی حالی گونید مزنی واش حالی پشما درستی نان رسید مروچی نجات دیو که شما خاطر ودی بود تک که آم مسیحین بزن هما که خدایا گیچین کتک. آتیپ مزن بوانت و خدای روح آیتها ظاهر بو اگاید. عیسی اچ حکمت و کد و کامتا برز و دیما روانت او خدای و انسانا آ پسند کد. وحدی که عیسی 30 سالک بود یحیی نامی مردی که مردمی سبک و غسل داتن گشتی توبه کنید و بتا پر نجات دیو که یحتنا تیار کنید. یحیی همان مردیت که نبیان آیه یحتن باروا مردمان امیدواری داتگد که چونی مردی که تو دنیای نجات دیو که حالی گونید. یک روچی عیسی اردن کورا آد که تن یحیی آیا غسل بدند. هنچو که یحیی یا عیسی دید گشتی ایشنت خدای گوراند و قربانی که دنیای گناهان شدید. بندش غسلا عیسی آپاچی درات آزمان دب پاچ بود خدای روح کپوت دولا ایراد دیم په عیسی روان بود. تواری آزمانا چه اشکنک بود که گشتی ای منی عزیزی چوکن که من اچ آهیا باز رازی گو وش حالم. رندا مسیحا 40 شب و 40 روز گیابانتها روچک داشت. شیطان که ادن باگا توانتی هواجا بگلایید گلایش بود تا هر دولی منطق عیسی وسواس بکن ولی عیسی فرین نوارتو هیچ گناهی نکتی. آخر سرا شیطان عیسی برزین کوه سرا برد درستگین دنیای ملک و آهانی زیبایی پیش داشت. گوشتی اگر منی دیما سجده کنه ای درستگینان ترا دیون. عیسی گوشت او ابلیس و تارا منی دیما چی گم کن. خدای کلام گوشید باید این که انسان تهناوتی خدای ستایش و پرستش بکن. آوهدی که عیسی مسیح خدای چوک انسان جسم تها زمین سرا روزگار گوازیند می وڑا وسواس بود بله گناه نکد. آدم ها گناه کد بله عیسی هیچ گناه نکد. یہ دولا گندگی بید که عیسی همه برحقین رکین و کن همه گوراندی که خدای نیمگا چی دیم دیگ بودتا.